دشت ها که بادهای گرد و غبار می‌وزند، پسری از خانه چوپان برخاست. آنها سرنوشت را در هوای کوهستان نجوا می کردند. گفت که فرزند نور از آنجا برمیخیزد، او با شجاعتی که دنیای قدیم نداشت قدم میزد، قلبی آرام و پادشاهی پشت سرش. کورش نگهبان سپیده دم، شکستن زنجیرهایی که دنیا را بیش از حد نگه داشته بودند. جایی که ستمگران تختهای ترس خود را ساختند. دروازه ها را باز کردی و گفتی همه مردم اینجا جمع شوند. ای کوروش سوار خورشید طلوع، تو دنیا را با رحمت تغییر دادی. نه با شم شیری که هم می کردی. او از شنهایی که امپراتوری ها در آن می خوابیدند عبور کرد، جایی که دیوارها بلند بودند و سکوت برقرار بود. اما حقیقت را در چشمان اسیر دید، اینکه قدرت یک حاکم حق برخاستن است. پس او وعده ای را در خاک باستانی حک کرد، ترانه آزادی که قرون هنوز هم می نوازند. کورش نگهبان سپیده دم، شکستن زنجیرهایی که دنیا را بیش از حد نگه داشته بودند. جایی که ستمگران تختهای ترس خود را ساختند. دروازه ها را باز کردی و گفتی همه مردم اینجا جمع شوند. کورش سوار خورشید تابان، تو دنیا را با رحمت تغییر دادی. نه با شم شیری که هم می کردی. از دروازه های بابل تا خمرودخانه او قانونی نوشت که جهان از آن دفاع خواهد کرد. نه لاف یک فاتح و نه فریاد یک فاتح، اما حقیقت ساده این است که همه ارواح پرواز می کنند زیر یک آسمان وسیع. اکنون قرنها مانند چرخ شعله می چرخند، اما جهان هنوز نام فارسی را صدا می زند. برای پادشاهی که با دست باز حکومت می کرد، با قدرت سرزمینی آزادتر را آموزش داد. پژواک او در حقوقی که ما ادعا می کنیم زنده است. پسر چوپانی با شعله‌ای جاودان. کورش نگهبان سپیده دم، شکستن زنجیرهایی که دنیا را بیش از حد نگه داشته بودند. میراث تو آتشی زنده است، گواهی بر هر قلبی که جرأت می کند بزرگتر رویا پردازی کند. کورش سوار طلوع خورشید، داستان تازه شروع شده. هرچند روزهای دنیایت به پایان